وی که کمیکندو نرو جان تو گرنگ ویش نه برام بخوان نه ویش حتی نه ویش بخوان کمیکندو نرو جان تو گرنگ بخوان نه نه جان بخوان مشکل خوبه او تکراری میشه نه تکراری نه تا خلاف کنده نرو جان تو گیرنگه و سایه منو بیشی در تو دادم می این طرف میدو او طرف میدو شامورم خانه ارباب و خانه خان شما را مهمان منم با یک دو بیت خان سلام درود دارم دوستا همراه خوب از ما را ان شاء الله در جهت اینجور سرمند و سر حال باشین دوستا من این روز باشم در رباط منطقه نورگ هستم خیلی مردم خوب مهمان نواز است بسیار یک مردم خوب موریم همراه از کاکای خان همراه یکمش تک تک معرفی میشیم و یه را بلدش میگم کاکای خیلی دو بیتی خوب میخوانه چون من تجربهش دارم پارسال ما آمدیم همراه کارا خیلی دو بیتی کشیده خوبش خوان باش بریم همراه کاکا نزدیک معرفی شیم برای ما دو بیتی بخوانه چطور کربلی خوب هستی بخیر اول شما خوبه بخیر هستین سلامت بخیر بخیر میشه خود بیندا یک معرفی کنی ما دیدارعلی هستم از نورک از نورگ رباط از نورک رباط خوین دوستا دیدارعلی از نورگ رباط روز مهمان از ما شما است دیگه باید میخونه و شما هم گوش کنین و ما بایدم بلد نیم که بخونم مقصد خیلی خوب مردک پیر ولی موی سفید ولی از دستری از ما میگه باید بخونم ما باید از شما یاد بگیرم از کجا یاد داشته باشم باید نمیزی پیری هستی خود باید نه ما بلد نیم بایده خو یک دانه بخونه تا یک باید خیلی خوب شی یک دانه کلا بخونه چون یاد داری نه یاد نداریم ما که مرا بخونم یک سه چهار دانه بخون خب سه دانه بخونیم یک دانه از یک دانه زیاد خوندن نمیدن بس این یک دانه هم کلو نه یک دانه بس گفته یالاف کندو نرو که خوی مکنی و سینه سفیده بدر بوی مکنی خیلی خوش دمت گرم کاکا تای روی گردو شدم مای نمک وری تو شدم مای نمک خواب خونه و قطی اما جگولی تروری بریو شدم وی که کمیکندو نرو جان تو گرنگ ویش نه برام بخوان نه ویش حتی نه ویش بخوان کمیکندو نرو جان تو گرنگ بخوان نه جان بخوان مشکل خوبه او تکراری میشه نه تکراری تا خلاف کنده نرو جان تو گیرنگه و سایه منو بیشی در تو دادم می سایه منو بیشی دم خوره راست کو و کمک سخن آغاز و باز کوی دمت گرم کاکای سلامت باشی خیلی خوب شما میخوانید ما خب بخیر یاد ندارم خود معرفی کده بیندا همین تر بسیار انتر قشنگ خو کده شعر ور یک دونه نه ما خب باید یاد ندارم مقصد خود معرفی گپ نداره ما اسماعیل زوار هستم از نورگ پایین خیلی خوش آمدید در برنامه از ما تشکر سلامت باشه خوش آمدید تشکر میشه خاطرات نقل کنی غیر از اینکه تو چند سال میشه این زندگی منی زندگی خو از رزگگی تا همینجی کلان شدیم دیگه غیر از این دیگه کشوری دیگه مسافرت کردن اره ایران پاکستان عمر ما در مسافری تیر شده در ایران چی کارا میکردی بر کار توری بافی توری بافی مصروف دی پاکستان همون در سنگکوتایی بیدیم سنگکوتایی چیزیه سنگ میده کدوم خب نه در پاکستان دوستا سنگکوتایی میگه سنگکوتایی نه سنگ میده کدو در پاکستان مصروف بوده باز خودت اینجا امی فرهنگ دی مردم مثلا چیه خودت مثلا در اینجا مصروف چی کارا بر فعلا هستی فعلا مصروفی گندم دره و یعنی جمع کردن آذوق و یعنی اوداری و اینمی گپا خب امی اصلی شغل دمی چیه مثلا فعلا شغل فعلی ما دهقانیه خود دهقانی چطور در آمد دهقانی امسال چطور بود گندمای تو مثلا میوه‌جات داشتین نداشتین میوه خب کلی نداشتیم دیگه از گندم و اینا تانوز نامعلومه تانوز جمع نکرده که
چقدر موشه و ان شاء الله نموشه خدا بده فعلا. برکت. آمین. خب دوستان طوری که میبینید خیلی جای قشنگ است، خیلی طبیعت زیبا و نوربند داره. باز هم این همراه کاکای صحبت منم. کاکای اینجا چند سال میشه زندگی کرده و جا مسافرت کرده و جاها زندگی کرده و حاصلات این چی است، میوه داره، مثلا مو فرهنگی که مردم داره، مثلا غذای محلی چی است. باز همراه کاکا چطور کاکا می خودت بگوی که دمی کمی کلو سرسبز کلو قشنگ ولی خود سوال کنیم مثلا محصولات زراعتی چی دارین اینجا غیر از گندم و مثلا دیگه میوه‌جات چی دارین؟ موجات زردالو، دیگه بادام، دیگه چیز نداره. سیب. خب چطور مثلا حاصلات بادام و زردالو و سیب بار داره نداره؟ زردالو خود بار نداره. سیب و بادام کم بهش بار داره. خب ان شاء الله در خوبی و خوشی بخورید. ان شاء الله ان شاء الله ان دیگه شاء الله. خودت مثلا غیر از که دهقان هستی مثلا دیگه کدام شغلا رو بلد هستی؟ دیگه مردا غیر از دیگه شغل الاف کنده دیگه این شغل کردم اینجا شغل. خب باز هم خوبه. چوپنی الاف کنده خوبه. الاف کشیدو. دیگه غیر از که مثلا اینجا چند سال تو می زندگی می؟ این یال 60 ساله 60 ساله که نمین زندگی منم غیر از 6 سال چرا دیران بوده. 6 سال دیران کم کار بار مصروف بودی؟ او د مرغداری بود مردک، نه توری بود نه دیگه بود، اون طرف کلو نبود. مالی مرغداری خوب سم بلدی؟ اره مرغداری شلنگ سازی. خب این کاکای در شلنگ سازی هم کار کردیم. مرغداری هم سم بلده دیگه، کارخانه پلکام کار کردیم. اره دیگه خودت کاکای بوی غذاهای محلی که دمی منطقه شما رواج است، مثلا کدام غذاها مثلا جور خارج از برنج و مکرانی و قابلی و پلاو از اینا، این غذاهای اصیلی هزارگی که میشم جور چی هستن؟ ایام اینجا مردک سیاست رو خود زیادتر هم لیتی و کشکه و خوش داره و خود دورهش تر شده یالی مردم را مردکو زیاد از استفاده نمونه. نه خودت امی غذاهای محلی رو کدامش خوش داری؟ ما خود مثلا گوشت بشه که خوبه و هم غذای محلی گوشت محلی است. آره باز سر از او که تر شود لوبیا نخود نه اینی غذاهای قورتی قورتی نان بچه. خب نان بچه تو این نان بچه که ما خود نان بچه خیلی خوش دارم. خب آره لیتر خیلی خوش دارم. خیر گدی قورتی خیلی خوش دارم اما کشکی خوش ندارم. آره نمام کشکی خوش دارم را. خب یعنی دوستا این هم غذاهای محلی اینجا بود دیگه. کاکا بود ما لیتر خوش دارم، نان بچه را خوش دارم، قورتی کوچه او هم خیلی خوب. او کوچه من بچه اون خیلی خوب سی او. باز آره کوچه اون بریدو کوچه گندم جور جواری اردوی شیر چلبل نه. خب اینجا جواری منه؟ آره همین زمیناش چند فصل حاصل میده اینجا؟ یک فصل. مقصد دوستا خیلی طبیعت قشنگ داره، خیلی طبیعت خوب است. ما منطقه از ما که بودم خیلی اونجا گرم بود دیگه، از صبح تا میجام خیلی آدم هوای خوب داره، نفس راحت میشه. شاید مثلا اینی بهارش قشنگ میشه، شاید زمستانش زیاد سردتر باشه. به او خاطر است بازم این کاکام همراهش میگفت امی زنای اینجا که میلی برای فعلا است زیاد نمی دکترم کارها مشغول است، مثلا صنایع دستی داره. چی داره این زنها مثلا خانم دکترم بخش مشغول؟ امیال روی فعلا در بهار یک صنایع دستی نداره اینا، غیر از یعنی مال گرفتار گندم دره و الاف آوردن در گومال الاف بره. همراه کمک مونه دیگه. ره در دره و داودری کمک مونه. برادر در این مال در گاو الاف ببور، در مال الاف ببور، ایال که مال شونه نخوره در کو چیزی نیه. آره نه دوستا اینجا کس زن اومدش کار میکنه، بسیار مردمی مهمان نواز، بسیار مردم با فرهنگ دیگه. دوستا اگه خواستیم که فرهنگ از این مردم بفهمید، ما پسانی که ما کردیم نه نمادی مردم در نام است، خیلی نمادی خوب جور نه، نمادی ربات. آره نماد جور مردم ربات خیلی گلیم خوب است و غیر از او برای که اینجا جور میشه. برای چارگوله‌ای جور میشه. چارگوله‌ای جور نه خیلی خوبی، جورابای پشمی داره. باز هم دو بیتی کاکا را شنیدید، خیلی خوشحال هستیم همراه کاکا هستیم و اینا واقعا دو بیتی خوب خوان. باز هم برنامه میگذره کم رنگ تر بود دیگه. باز هم ان شاء الله ما کوشیم برنامه پر رنگ بلدش آماده کنیم. موری هم مقصد ما در بعد غیر اینجا بودیم زیاد غیر کار وقت کار نه زیاد خیلی نفر زیاد جمع شد. باز هم تشکر از شما که سلامتی شما، وقت شما خوش، تشکر زنده و سلامت باشین. تشکر از شما. تشکر از شما. خب دیگه دوستان این هم بود برنامه امروزی ما دیگه. کاکا بلدش دو بیتی خوان دیگه، فرهنگ اینجا معلومات داد، میوه‌جاش. باز تا دیدار بعدی شما رو در خدا یکتا میسپارم. الله یار و نگهدار شما.